سلام و درود با یه قسمت دیگه در خدمتتون هستیم. این اولین قسمت گوگل ارسه که براتون ضبط میکنم. امیدوارم یک صبح جانانه ای رو شروع کرده باشیم. ممنون میشم که چنل ما رو سابسکرایب کنید. از اونجایی که ما توی این کانال ArcGIS رو تدریس میکنیم، باید بهتون بگم که گوگل ارث یکی از منبع‌های خیلی غنی از اطلاعات ابتدایی برای ما، مرجعه برای ما. پس لازم دونستم براتون که یه چند قسمتی هم گوگل ارث بار کنم در حد نیازتون. اول کار میخوام گوگل ارث براتون یه تشریح انجام بدم، فقط به خاطر اینکه این دوره هم کنار اون دوره داشته باشیم و اینکه شما بتونین با آرامش خاطر و راحتی این کار رو انجام بدین. اول اینکه همونجور که میبینی گوگل ارث اینجوریه، گوگل ارث پروه. خیلی راحت میتونین از سایت های موجود مثل صاف 98 و غیره دانلودش کنی. نصبش به شدت راحته. دبل کلیک میکنیم بازش کنه. راحت تر باشه. خیلی خوب. ابتدا باید بهتون بگم که ما منوهای زیادی اینجا داریم، کاربردهای بسیاری دارن، کم کم باهاشون آشنا میشیم. فقط برای اینکه یه نمای کلی رو بدونیم، این منوهای آبشاری هستن که ما استفاده میکنیم ازشون. همونجور که میبینیم مثلا ما از این آیکون، این آیکون، این و اینا میتونیم استفاده کنیم. اینجا پلی سسه، یعنی شما هر چی که اینجا اضافه کنید میاد وارد اینجا میشه. میخواد نمایش بده بهتون که اینا رو شما اضافه کردین و دارینشون. یه ویژگی دیگه که داریم سرچه، میتونی هر شهری که خواستین به فارسی یا انگلیسی سرچش کنیم براتون میاره. لورز هست اینجا. باید بدونین که یه سری از ابزارهایی که در اختیار ما میذاره، مثلا ترین، مثلا 3D بیلدینگ. این چیزایی هستن که ما عملا ازشون استفاده میکنیم و کارایی داره برامون بنا به کاری که داریم انجام میدیم، برای هر اتفاقی که برامون ممکنه بیفته. ابتدا باید بهتون بگم که ما مثلا اولین کاربردی که داریم از گوگل ارث استفاده میکنیم بحث ArcGIS بود که باید زونش رو مشخص میکردیم برای تبدیل به UTM. همونجور که میبینی وقتی ما کره زمین رو کوچیک میکنیم، این زون، اینا زونه، این خطای عمودی و این خطای افقی باند هستن که مثلا وقتی من اینجا میزنم اصفهان، سرچ رو میزنم، اینترنتتون هم باید وصل باشه. سرچ رو میزنم، شروع کرد به رفتن، میره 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 تا به اصفهان برسه. یه کمی هم عقب‌تر
همونجور که میبینی اینجا زون 39. یا برای نقشمون میتونیم شمالی جنوبی قرار داره. ببخشید، شمالی یه کره زمینه، پس شمالی قرارش میدیم. بیاین یه توضیح کوچیکی هم درباره این نوار پایین بهتون بدم. چیز اولی که به ما نشون میده، آیکون اول که به ما نشون میده دیتا، ایمیج دیتا، این تاریخیه که این عکس گرفته شده، 6/18/2023، که میدونین اول 18 رو باید در نظر بگیریم، بعد 6 برای ماهه و 2023. قسمت بعدی که به ما نشون میده 39 زونشه، اس مال بانده، بعد ایکسش رو به ما نشون میده، بعد وایشو، بعد قسمت شمالی نورس، الو یا ارتفاع رو داره به ما نشون میده که باید اینجا این نکته رو بدونیم. در واقع ارتفاع ما 3 ماه از اینجا داره نشون میده، نه ارتفاعی که واقعا اون نقطه از روی زمین داره، از مبنا داره. اینجوری میتونیم زونش رو پیدا کنیم. نم که کشور زیبامون ایرانه. حالتهای دیگه‌ش رو میخوام بهتون نمایش بدم برای اینکه مثلا بتونیم، حالا من دوباره اصفهان رو سرچ میکنم چون منطقه‌ای که باش بیشتر آشناییت دارم. شما باید حتما بدونین منطقه‌ای که شما باش آشناییت دارین خیلی مهمه. حالا من میرم قسمت که مثلا کوها هستن. یکی دیگه این که اگه موستون رو بگیرین، این رول وسط موس رو بگیرین و اینو بچرخونین، میتونین یه حالت برجسته طور اینو ببینین. و برای اینکه به حالت اولیه برگردین 2 تا حالت داره، یعنی عمودی برگردین 2 حالت داره. یا اینکه بیاین هی اینو این طرف و اون طرف کنین، دیگه نمیدونم اینجوری کنین اونجوری کنین که برگرده و قایم بشه، که بهتون قول میدم آخرم به اون قائمی نمیشه. حالت دوم اینه که گزینه ویو رو میزنی، ریست تایتل اند کامپس میزنی و برمیگرده به حالت. حالا برای اینکه راحت تر ببینیم من اینجوری میارمش، افقیشو درست میکنم. دیدی؟ خیلی راحت دید و عمودی میکنه. تو حالت بعدی مثلا توی این کوه ها ما خیلی وقتا برامون مهمه که جهت تابش خورشید رو بتونیم در نظر بگیریم. برای این کار ویو رو میزنیم، تیک سان رو میزنیم، همونجور که میبینی الان رو آخرین حالتشه. میتونیم ساعتهای مختلف رو برای خودمون و تاریخ‌های مختلف رو میبینیم که ساعتش اینجا تغییر میکنه. مثلا 12 ظهر سایه‌اش اینجوریه، هرچی میاد 2 3 4 5. وقتی کاملا تاریک. من مثلا میذارم اینجا، همونجور که میبینیم ما میتونیم سایه ها رو کاملا تشخیص بدیم. سایه کجا بلندتره، کجا کوتاه‌تره و حالا بعدا به استفادهش پی ببریم. اگه که 2 حالت کلی که بودیم گریداتون براتون نمایش نده، یه چیزی مثل حالت که الان میبینیم و شما میخوایی شماره زون رو پیدا کنی،
همونجور که میدونی خب همیشه آدم نمیتونه بگه که از روی اینجا میبینم زونش چنده. ممکنه یه منطقه‌ای باشه که خب بالاخره بخواین چشمی ببینی یا هرچی. دوباره میرین قسمت ویو، تیکه گیری رو میزنی و همونجور که میبینید باندها و زونها براتون به نمایش در. دیگه ویو چی داره براتون بگم؟ آها، من اینو با اجازتون برمیدارم. اسکیل گزینه خیلی مهمیه. من الان تیکشو فعلا برمیدارم که بتونید تفاوتش رو ببینید. مثلا ما میریم اینجا و میخوایم مقیاس رو اینجا بدونیم چقدر. برای این کار ویو رو میزنیم، گزینه اسکیل رو میزنیم، اینجا برامون مقیاسمون نسبت به خود اون نقشه نمایش داده میشه که سال هم داره. یه چیز دیگه که باید حتما شما بدونیم اینه که ما همیشه این برجسته بینی ها رو نداریم. سالش هم میتونیم بیاریم جلو. اون عکس‌ها طول زمانه، تایم زمانیشه. این علامت ساعت رو که بزنیم میتونید طی یه مدت مثلا میدون امام یا مثلا مثلا یه خونه داریم نمیدونیم که اول این خونه ساخته شده یا این خونه و این خونه الان مثلا 10 متر کم داره و ما شکمون بر اینه که نکنه این خونه وارد حریم این خونه شده باشه که این 10 متر الان کم شده. یکی از راه‌هایی که میتونیم بفهمیم اینه که مثلا میاریم تو سالی که سالای عقب‌تر که این خونه هنوز ساخته نشده ولی این خونه ساخته شده، یا حتی قبل‌ترش که کله و مجموعه هر دوتایی زمین هستن. اینو اندازه میگیریم و اینم اندازه میگیریم و خیلی راحت میتونیم بفهمیم که آیا این دوتا به حریم همدیگه وارد شدن یا نه. یا مثلا یه سری وقتا هست از این سر خیابون تا این سر خیابون یه بلوکیه. توی این بلوک خونه ها خب به طور متعدد کنار هم، حالا اینجا خیلی واضح نیست، یه جایی مثل اینجا مثلا واضح تر میشه براتون بگم. از اینجا تا اینجا ما زمین هایی داریم. حالا فرض کنید اینجا زمین باشه، ساختمان نباشه. این خونه آخر مثلا 30 متر کم آورده. ما رفتیم نقشه برداریش رو انجام دادیم و الان میبینیم زمینی که به ما داده و ادعا داره که مثلا 400 متره 380 متر. هرچی به صاحب خونه بگین قطعا صاحب خونه زیر بار نمیره و میگه من سند دستمه و ما 400 متر داریم. این چه اتفاق افتاده؟ این اتفاق میفته که مثلا این خونه اول که میسازه 1 سانت به حریم خونه بغلی وارد میشه و خونه بغلی هم خب میگه مثلا من 200 متر خریدم، اون 1 سانت من کو؟ اونم میاد 1 سانت وارد حریم خونه بغلی میشه و یه اشتباهی هم رخ میده براشون، میشه 2 سانت. این خونم به همین صورت هی میره به خونه بعدی تا میرسه به خونه آخر بلوک و وقتی میرسه به خونه آخری یک دفعه میبینیم 20 سانت کمه و ما با استفاده از این حالتی که عکس داره طی سال یا سال میتونه نمایش بده
میتونیم بگیم بله همونجور که میبینیم خونه ها رفته و ما طبقات داریم و مقصر کیه؟ تمام افراد این بلوک. حالا ما این کارو برمیگردونیم میخوایم بریم سراغ بقیه گزینه هایی که اینجا داریم. سلکتو گفتیم، گریدو گفتیم، سان آفتابم گفتیم، گفتیم سایه شهره همونجور که میبینه الان تایم شبه و خاموشیه. دیگه چی؟ ما درباره بیشتر چیزای ویو صحبت کردیم. یکی دیگه از گزینه‌هایی که میتونیم درباره‌اش صحبت کنیم گزینه استارت بار. اینجا همونجور که می‌بینید این یعنی این قسمت رو نگاه کنید ببینید وقتی که کشو برمیدارم چجوری میشه. همونجور که می‌بینیم میره، یعنی ما وقتی که اول کار گوگل ارث رو باز میکنیم ممکنه این افزونه رو نداشته باشیم، پس میایم از مسیر ویو استارت بار میزنیم و میره. حالا یه حالت دیگه هم داره که این ارتفاعمون رو ممکن نمایش نده. چه شکلی نمایش نمیده؟ از این مسیر که میایم این قسمت لرد ترین اگه تیک نداشته باشه همونجور که میبینی همه جا ارتفاعمون رو 0 نشون میده. اگه ما این تیک رو دوباره بذاریم ارتفاعمون رو دوباره نشون میده. یه چیز دیگه ای هست که مال قسمت زون و بانده. ما گفتیم که اگه اینو نمایش نداد میریم این قسمت ویو گرید رو فعال میکنیم. حالا بعضی از مواقع هست با وجود اینکه این گرید رو میزنیم بازم میبینیم که به ما هیچ چیزی نمایش نمیده. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که ما سیستم مختصاتمون UTM نیست. حالا چه شکلی میتونیم سیستم مختصاتمون رو UTM کنیم؟ میریم قسمت تولز، آپشن، این پنجره ستینگ نرم افزاره که اینجا نمایش میده به متر باشه، به فیت باشه، به کیلومتر باشه مبنای محاسباتش. و این قسمت هم سیستم مختصاتمون رو نشون میده که ما بیشتر از این 4 تای اول استفاده میکنیم. دسیمال دیگری مینت سکند یعنی درجه دقیقه ثانیه، دسیمال دیگری باشه یعنی اشاره دقیقی باشه، دیگری دسیمال مینت یعنی درجه اشاره دقیقه، یونیورسال ترانسفر متریک ببخشید یونیورسال ترانسفر مرکاتو UTM. حالا ما میبینیم اگه این قسمت مثلا بذاریم دسیمال دیگری اپلای بزنیم همونجور که میبینید دیگه زونی به ما باندار همه رو نمایش نمیده، فقط 2 تا دونه رو به ما نمایش میده. یا اگه بذاریم روی این اپلای رو بزنیم همینجور. ولی وقتی میذاریم روی UTM و اپلای میذاریم خیلی دقیق و ما همه باندها و زونها رو نمایش میده. اینم یه نکته بود.
یه نکته دیگه هم هست که باید حتما از این گزینه ویو بهتون بگم. مثلا ما داریم توی اصفهان مثلا میدون امام کار انجام میدیم. حالا به هر نحوی داریم کاری انجام میدیم و خیلی برامون مهمه. الان کاری برامون پیش اومده و ما میخوایم بریم و بیایم و ما میخوایم وقتی برگشتیم دوباره نخوایم این خیابونو مثلا پیدا کنیم. ما نخوایم خیابون حافظو یا خیابون سپهو پیدا کنیم، دوباره از اول بریم بگردیم تا پیدا کنیم یا استانداری رو پیدا کنیم. راه حلمون چیه؟ راه حلمون اینه که بیایم ما این مراحل رو بریم که چی بشه؟ که دیگه وقتی ما باز میکنیم همون منطقه‌ای که قبلا داشتیم کار میکردیم برای ما باز شه و نیازی نباشه هر سری ما بخوایم اینو بیاریم. پس میریم ویو دوباره، make this my start location و اینجا رو میزنیم. حالا همونجور که میبینیم من قبلا اینو زدم، تیکشو میزنیم که نمایش بده. پس شد ویو. مثلا برای من اینجا زده. برای زوم این و زوم اوت میتونیم کلیک چپ و نگه داریم. وقتی بکشیمش پایین زوم میکنه، وقتی بکشیمش بالا زوم اوت میکنه. چون که میبینیم برای من برمیگردونه اینجا. یعنی الان من هر چی این سیستم رو ببندم و باز کنم دیگه اینجا رو برای من نمایش میده. این تیک حتما باید باشه روش تا هر وقت باز میکنیم این نمایش رو بده. یه چیز دیگه هم که هست، این عددهایی که به ما اینجا توی مقیاس نشون میده باید بدونیم که وابسته به نقشمونه و هیچ ربطی به اندازه و ابعاد ما تا زمین و ماهواره تا زمین و اینو نداره. دیگه نکته بعدی که باید در نظرش بگیریم، مثلا میدون امام من در نظر میگیرم، چون که برای خارج از کشور ما میتونیم برجسته بینی آپارتمان ها رو داشته باشیم، ولی برای ایران متاسفانه همچین چیزی امکان پذیر نمی باشد و ما فقط میتونیم توی قسمت میدان امام و عرضم به حضورتون کوه ها بعضی از مناطق این حالت برجسته بینی رو داشته باشیم، ولی میبینید همونجور که میبینید بقیه خونه ها همگی صاف هستن. اینجور که میبینید از این طرف هم اینجور که میبینید مثلا این قسمه تو میتونی کاملا برجسته ببینید، یا مثلا یه قسمتی از بقیه شهرها مثل برج میلاد، یه سری جاهای خاص توریستی رو میتونی شما به صورت برجسته ببینید. میتونی اینم پاک کنی و مکان جدیدی که داریم میریم مثلا میخوایم میدون امام باشه، یه بار دیگه این کار رو انجام میدیم. ویو لوکیشن، همونجور که میبینید لوکیشن میدون امام رو زد و تیکش هم گذاشت. حالا چی میخواستم بهتون بگم؟ اقراق ارتفاعی. مثلا میریم تولز بار آپشن
این قسمت میتونیم اغراق ارتفاعیمون رو زیاد کنیم. وقتی یکه که 1:1 مشکل خاصی نیست. ولی مثلا اگه بذاریم 3 ببینیم چه اتفاقی میفته. اپلای رو میزنیم، اوکی، یکم طول میکشه بنا به اینترنتتون و ما وقتی که اینجا میریم همینجور که میبینی خیلی کشیده تر شده. من برای اینکه شما دوباره ببینین که این کشیدگی ها رو یه بار دوباره برش میگردونم روی 1. می‌بینی صاف شد. مثلا من میدون رو الان انجام میدم، دوباره میخوایم بذاریمش روی مثلا حالا 2 برابر بشه. صبر میکنیم، میبینین کشیده تر شد و بزرگتر. برای جاییه که شما نیاز دارین ارتفاع یه منطقه رو دقیق بررسی کنیم. مثلا لبه 2 تا ساختمان کنار هم هستن، شما نمیتونین تشخیص بدین این لبه مال اینه یا مال این یکیه. نیاز دارین فاصله بینشون زیاد بشه که بدونین کدومش میره بالا و کدومش نمیره بالا. دیگه حالا من اینو برگردونم به 1. حالت عادی 1. کمتر از 1 هم میتونیم باشه، یعنی منفی میتونیم بهش بدیم. مال وقتیه که مثلا ارتفاع منطقه مثلا بلندتر از برج میلاد بلندیش خیلی زیاده و ما نیاز داریم این بلندی رو کم کنیم که بتونیم 2 تا ساختمان کنار هم در نظر بگیریم. این یه آشناییت کوتاهی بود درباره نرم افزار، کلیتش بود. توی قسمت دوم ترسیمات رو بیان میکنیم، یعنی چه شکلی ما میتونیم این قسمت راه بکشیم، چه شکلی میتونیم یک منطقه یا مساحتش رو در بیاریم از روی نقشه‌های هوایی، نقشه‌های هوایی گوگل ارت، چه شکلی میتونیم نقطه بزنیم. مثلا ما الان اینجا تهران رو سرچ میکنیم، کم صبر میکنیم تا برامون بیارم. تهران رو برای ما آورد. الان میتونیم اینجا حتی برج میلاد سرچ بزنی. یکم صبر میکنیم تا وضوح تصویرش بره بالا. آخرین عکسش مال 1/1/2021 بوده. تهران در زون 39 S قرار داره. X و Y برج میلاده و ارتفاع ماست. همونجا که میبینیم برج میلاده. میتونیم موس رو بگیریم،
بله، مثل که یکم دیگه باید صبر کنیم تا رفرش بشه بیاد بالا به صورت کامل. همونجور که میبینین ارتفاع دار شد، کاملا برجسته است. همونجور که میبینین حتی چند تا از ساختمان ها الان ورژن جدیده. اینکه بخوایم ارتفاع ساختمان ها رو ببینیم بستگی به این داره که شما 3D بیلدینگتون رو فعال کرده باشید. اگه این 3D بیلدینگ فعال نشده باشه شما نمیتونید این ساختمان ها رو به صورتی که هست برجسته ببینید. و الان واقعا تهران پیشرفت کرده. همین چند تا ساختمان هم پیشرفت بزرگیه. واقعا تبریک میگم بهشون. توی مناطق مثل پاریس، مثل تورنتو و اینجا اگه شما سرچ کنید میبینین که کلیه ساختموناشون برجسته هستن. بازم ما به خاطر همین چند ساختمانم تبریک میگیم به شهرداری تهران. واقعا جای تشکر داره. تا چند سال پیش همین هم نبود. ولی در کل امیدوارم یه روزی بشه که کل ایران رو برجسته ببینیم بدون اینکه نیاز باشه جایی بریم. حالا میریم به هر حال برای ترسیماتش که بهتون بگم چه شکلی میتونین نقطه بزنین، چه شکلی میتونین سطح انتخاب کنین. همونجور که میبینین یکم که صبر میکنیم رو ساختمان ها هی اینا رفرش میشه، بروز میشه و واضح‌تر و واضح‌تر میشه. همونجور که میبینین کم کم داره پنجره هاشو نمایش میده و ارتفاعش دقیق‌تر و دقیق‌تر میشه. حالا فعلا ما با برج میلاد کار شروع میکنیم. الان مثلا اول اینکه اگه شما ترسیماتتون رو توی یه پوشه بریزین، مثلا من الان میخوام اینجا پوشه تهران رو تشکیل بدم. خیلی بهتره. برای چی میگم بهتره؟ برای اینکه تمام ترسیماتتون یه جا جمع میشه. مثلا ما برای این کار باید کلیک راست کنیم، ادو میزنیم، فولدر رو انتخاب میکنیم. مثلا اسمش من میذارم تهران. اوکی میکنم. یه فولدر جدید ما اینجا داریم. از این به بعد ترسیماتتون رو دو حالته، یا اینکه میتونیم اینجا روی همین پلیس رو همین اسم بزنیم، بعد ادو بزنیم. مثلا من میخوام یه سطحی رو انتخاب کنم. مثلا من میخوام این منطقه رو اشتباه شد. مثلا من میخوام این سطح این منطقه رو بدونم مثلا چقدر. حالا بذاریم مثلا ما این سطحی که خونه داره مثلا یه جای کمی رو در نظر میگیریم، یا این جایی که آب شیرین کنه اگه اشتباه نکنم. نه، تصفیه خونه و چیزاست. مثلا ما یه سطح کوچیکی میخوایم بدونیم مساحتش چقدر. ما میایم کلیک چپ میکنیم، کلیک راست میکنیم، یه نقطه انتخاب میکنیم، دوباره یه نقطه انتخاب میکنیم. این جایی که همینجور که میبینین منحنیه، برای اینکه راحت تر باشه خودتون میتونین دستتون رو بگیرین و نقاط پشت سر هم بزنین اینجوری. الان ما توی این قسمت میتونیم رنگ باند دورش رو انتخاب کنیم، رنگ مساحتش رو مثلا انتخاب کنیم که من آبی میزنم. میتونی
باند دور خط رو مشخص کنیم. حالا من میخوام یکم ضخیم‌تر باشه، بیشتر پیدا باشه. از این قسمت میتونید بگین طول مسیر دور تا دور، یعنی از اینجا تا اینجا چقدر بوده. مساحتش رو میتونید انتخاب کنید که ما میذاریمش روی هکتار یا کیلومتر. اینجا میذاریمش روی کیلومتر و به ما اینجا نمایش میده چقدره. متر هم داره، میتونیم متر هم بذاریم برای مساحتش. این هم متر هم داره. حالا کیلومتر برای مساحت محیط بهتره. حالا هر جور خودتون دونستین دیگه. اینجا رو مثلا میذاریم مسکونی، اسم براش انتخاب میکنیم. اوکی رو میزنیم. اینو برای ما تشکیل داد ولی داخل پوشه تهران نیست. اگه ما بخوایم اینجا داخل تهران تشکیل بشه، رو خود تهران باید ادو بزنیم. مثلا این پچ، با پچ مسیر انتخاب میکنیم. مثلا میزنیم خیابان 1 و انتخاب میکنیم دیگه. جا دوباره اینجا حالت قوسی میتونید دستتون رو بگیرید رو کلیک و ول نکنی. مثلا شما میخوایم مسیر رو اینجا طراحی کنی. اینجا رنگش رو دوباره مشابه قبل میتونید تغییر بده. میتونیم یکم کلوفترش کنیم که یعنی ضخیم‌ترش کنیم که بیشتر واضح باشه. مساحتش رو بهمون نشون میده. اوکی رو میزنیم. همونجور که میبینید این داخل پوشه تهران باز شد. اگه بخوایم این مسکونی هم وارد پوشه تهران کنیم، میتونیم همینجور درگش کنیم. همونجور که میبینید اومد زیر پوشه تهران قرار گرفت. همینطور میتونیم اینا بیاریم بیرون و بیرون قرارش بدیم. حالا ما یه مسیر دیگه هم میکشم چون که از این ساختمان‌های جدید خوشم اومده و واقعا بهش افتخار میکنم. با یه حالت دیگه مسیر میکشم. آهان ببخشید اشتباه گفتم. اگه بخوایم مثلا یه نقطه‌ای رو اد کنیم، مارکر میزنیم. مثلا میتونیم اینو بگیریم بیاریم رو برج میلاد، روش بنویسیم برج، اسمش رو تغییر بدیم به برج میلاد. زونش و ارتفاعش و ایکسش رو به ما نشون میده که این ارتفاع ایکسش خیلی برای ما مهم میشه در آینده. من بهتون میگم کجا اینجا استفاده میکنیم. اوکی رو میزنیم. یه خیابون دیگه هم من میکشم، کاریش دارم. اسمشو به خیابان 2 تغییر میدم. میخوام این قسمت باشه. خب فکر کنم پلیگون زدم که اشتباهه. بله پچو باید بزنیم، اشتباه زده بودم.
یه بار دیگه مسیر رو میکشم، مثلا اینجا تا اینجا تا اینجا. رنگشو مثلا انتخاب میکنم آبی، وضوحش هم یکم بیشتر میکنم. اوکی، خیلی خوب. این به این حالت ما میتونیم روی نقشه‌مون ترسیمات داشته باشیم. حالا میخوام یه قابلیت یعنی دلچسب بهتون نشون بدم. برای مثال ما میخوایم ویدیو بگیریم از این منطقه که شهرداری تهران یا حالا هر ارگانی زحمت کشیدن و ارتفاع ساختمون رو دادن. برای این کار میخوایم یه حالت پرواز انجام بدیم، تور بذاریم روی اون خیابونی که میخوایم این تور اجرا بشه. سلکتش میکنیم و این قسمت پلی تور رو میزنیم. برای ما شروع میکنه به حرکت کردن. رو دور تا دور این خط آبی تا برسه به انتهاش. اگه بخواین این ساختمون یکم واضح تر باشه میتونی هر قسمت که میرسه تک به تک ایست کنین، هی نگه دارین تا این کاملا دانلود بشه. متاسفانه اینا هنوز کامل نشده. مثلا ما اینجا یکم صبر میکنیم تا این پنجره اینا کامل بشه. به اینترنت بستگی داره، به کشور، به شهر بستگی داره. همونجور که عرض میکنم خدمتتون خیلی به عوامل بستگی داره، ولی من چون خواستم حالا ایران و این تور رو بذارم میتونستم پاریس یا تورنتو یا هر جای دیگر رو سرچ کنم و یه توری توش بذارم که این قابلیت رو به شما نشون بدم. ولی خب میگم من از این کار که انجام دادن لذت بردم. اینکه امیدوارم یک روزی برسه که کل ساختمون‌های ما ارتفاع دار بشن روی نقشه. حالا برای حالت بعد که بخوایم اینا سیوش کنیم گزینه سیو رو میزنیم، یه اسم انتخاب میکنیم، مثلا ویدیو یک. اوکی رو میزنی، اینجا برامون ذخیره کرد. اینجا تکرارش رو بزنی و این دیگه همونجور که میبینی برای ما میمونه. توی حالت آهان فقط ما اینجا الان اینا رفته برای اصفهان که ما نمیخوایم بره اصفهان، میخوایم قطعا توی تهران باشه. اینا رو درگش میکنیم پایین. بیابان 2 ویدیو 1 همه اینا رو میاریم تو گوشه تهران میذاریم. اینجور که نمایش داده میشه به زودی فکر کنم خیلی از ساختمون ارتفاع دار شد. که میبینی خیلی از ساختمون الان ارتفاع دارن و این واقعا لذت بخش. امیدوارم برای اصفهان هم این اتفاق بیفته و ساختمان‌های زیبا با ارتفاع خوب با ما شاهدش باشیم و زبوده بوده. البته ممکنه تا روزی که شما این ویدیو رو میبینی
این اتفاق افتاده باشه. بریم به ادامه بحث برسیم. مبحث بعدی همونجور که عرض می‌کردم خدمتتون، توی مبحث بعدی نحوه خروجی گرفتن اینا رو ما مشخص میکنیم یا به عبارت دیگه سیوشون میکنیم. چجوری؟ مثلا ما دو حالت داریم، یا اینکه میتونیم اینا رو تک به تک هی سیو کنیم، یا هم که میتونیم روی این پوشه تهران قرار بگیریم، سیو از سیو سیو پلیس از رو میزنیم و همونجا که میبینه حالا برای من دسکتاپه، برای شما هر جایی میتونه باشه اسمشو تغییر بدیم و با فرمت KMZ و KML سیوشون کنیم. اگه بخوایم تک به تک هر کدوم اینا رو ذخیره کنیم، میتونیم تک به تک روش وایسیم، فایل، سیو پلیس و بزنیم. دیگه توی ذخیره کردن گفتم خدمتتون، فقط حواستون باشه توی این حالت سیو کردن به ما در واقع ارتفاع آرزه رو به ما نمیده. برای اینکه ما بتونیم این ارتفاع داشته باشیم، مثلا برج میلاد رو میخوایم کلیک راست باید بکنیم، پراپرتیز، وقتی پراپرتیز رو زدیم اگه یادتون باشه بهتون گفتم ما با این الیویشن و ایکسش کار داریم. این دوتا رو برمیداریم، زد و ایکسش رو کپی میکنیم و بعد هر جا که نیاز داشتیم ذخیره میکنیم و واردش میکنیم. ما یه حالت دیگه ذخیره کردن هم داریم که باید بهتون بگم، فایل، سیو ایمیجه، یعنی ما عکس این صفحه رو ذخیره میکنیم. برای این کار 3 تا آیکون باز میشه برای ما که باید بدونیم وقتی اینو میزنیم میتونیم هر کدوم از اینایی که کنارش هست رو برداریم یا بذاریم. اگه اینو برداریم همونجور که میبینی دیگه توضیحاتی نمیتونیم اینجا یادداشت کنیم، پس ما میخوایم این توضیحات باشه، اسم نقشه یا هر چی که بخوایم ما میتونیم اینجا وارد کنیم. این یه حالت لژند برامون درست میکنه. این اسکیل نقشه است که برای ما این پایین نشون میده و ما حتما بهش نیاز داریم. کامپاسه و غیره است. این یکی رزولوشن نقشمون رو به ما نشون میده که من حالا اینجا ماکسیموم میذاریم. همونجور که میبینی این دوتا برای ما خیلی کوچیک شد، پس ما باید بیایم اینجا اسکیل این دوتا رو زیاد کنیم. حالا مثلا من یه چیز حدود 500 میذارم که اینا بزرگ بشه، قابل دید باشه. برای اینکه اینا رو تغییر توش ایجاد کنیم روی مداد میزنیم، مثلا اینجا رو میذاریم تهران، این هم پاکش میکنیم، نمیخوایم دیگه باشه، یه تهران خالی یا هر توضیحات خواستیم مینویسیم برای تغییرات در این. یه چیزی ما در این حالت وقتی فارسی مینویسیم برای ما علامت سوال مینویسه و اینکه ما اینجا میتونیم دوباره بیایم و فارسی بنویسیم. مثلا اینجا دوباره بنویسیم برج میلاد
اینجا فارسی رو میگیره ولی اونجا نه. یا اینجا مثلا می نویسیم خیابان 1، بعدی خیابان 2، بعدی مسکونی نوشتیم و این در واقع یه راهنمای نقشه‌ای به ما میده و ما میتونیم با سیو ایمیج اینجا رو زدن یه اسم روش انتخاب کنیم، مثلا تهران، JPG یا PNG که JPG حجمش کمتره، سیوش کنیم. بسته به اینترنتتون که سریع باشه یا نه کند باشه. خب قطعا اینجا طول میکشه تا این فرایند ذخیره سازی برای ما جلو بره. یک مقدار صبر میکنیم که برای ما تصویر رو ذخیره کنم. تو حالت بعدی میخوام با این آیکون آشناتون کنم. این آیکون مشابه ترسیماته و تو قسمت بعدی میخوام بهتون تو ویدیوی بعدی میخوام بهتون یاد بدم که چه شکلی بتونی نقشه توپوگرافی منطقه‌تون رو استخراج کنیم. فرقی نمیکنه شما کجای ایران باشیم، میتونین نقشه توپوگرافیتون رو به دست بیارین. مثلا نقشه توپوگرافی اصفهان، نقشه توپوگرافی کل تهران، نقشه توپوگرافی رشت، شمال، نوشهر و هر جایی که شما دلتون بخواد. خوشحال میشم تو ویدیو آینده با من همراه باشی. من ویدیو رو استاپ کردم تا وقت شما گرفته نشه. همونجور که میبینی برامو ذخیره کرد. اینجا آورده ذخیره کرده. تصویر زیبایی و همونجور که میبینی برای ما کاملا واضح. وقت زوم کنه واقعا واضحه و با کیفیت. حتی ارتفاع برج میلادم برای ما قشنگ به بزرگ کشیده، مقیاس و غیره. این ویدیو رو تمام میکنیم تا ویدیو بعدی انشالله که شروع میکنیم با هم دیگه نقشه توپوگرافی شهرهای مختلف ایران رو میگیریم. بعد بهتون یاد میدم این نقشه ها رو چه شکلی وارد ArcGIS کنید و در ادامه با ما همراه باشید.